وحدت از چشمان مادر می شود آغاز، از دو دمسازی که یک آهنگ می بازند، از دو همرازی که یک فرهنگ می سازند. مثل دوبالی کبوتر در ره پرواز، وحدت از چشمان مادر می شود آغاز. واژه وحدت برای ملت من از کتاب عصرها از باستان آمد. با تجلی سمایی یافت معنای زمانی و زمینی. با دعای مادران از آسمان بر آستان آمد. در زمانی که وطن مادر عداوت خانه بود، منزلی کسرت زده ویرانه بود، سرزمینی آشنا جولانگهی بیگانه بود. در کنارش یک برادر بر سر کینی برادر، یک پسر در دست خونین پدر، یک پدر در زیر نفرین پسر بود. زندگی در هم شکسته منبر و محراب ها را، بر نبرد نو کشیده رستم و سهراب ها را. روزگار که چمنهای وطن ماتم سرا بودند، مردمان بازیچه یک توده منصبگرا بودند. آبشارانی عزادار، کوهسارانی عزادار، شهر و ده زیر آتش مانده بیچاره به پیش درد یارانی عزادار. در دیاری که ز جنگ شهروندی بی بصر بود، طفل استقلال تاجیک کو به کو و در به در بود. در مکانی که بجای شیر از پستان مادر خون دل ریخت، پاره پاره پیکری مادر وطن لختی جگر بود. وحدت آمد، صلح آمد، مهر آمد. وحدت آمد، صلح آمد، مهر آمد. مثل خورشید از پس ابری سیاهی، همچون امید از پی حالی تباهی. دستها در حفظ فردای وطن با هم شدند، قلبها از بحر احیای وطن با هم شدند. پیک آزادی بیامد ملت تاجیک را، راه آبادی بهار دولت تاجیک را. در همان دم من به چشمی خویش دیدم رازهای مادرم را. دستهای مادرم لرزید پیش نور حق، با دعای مادرم لرزید پیش نور حق. مادرم عهدی وفا ورزید پیش نور حق. در ابدگاه خدا بحر وطن آواز داد، با صدا و بی صدا بحر وطن آواز داد. آن همه گم کرده و گم گشته را از نو بساخت، در ره صلح و صفا از نام من آواز داد. مادرم جانی مرا
روحی مرا از نو بیزاد. من این جنت زمین را دوست می دارم، دیار نازنین را دوست می دارم. نشان و پرچمش خورشید و مهتابم، چنین مهر آفرین را دوست می دارم. همان ختلانم و سوخت و بدخشانم که یک روح متین را دوست می دارم. زیهی ای تاجیکستان دولتی وحدت، من این تاج و نگین را دوست می دارم.